ما واسه رسیدن به این آبشار از خود روستای بلیران 8 ساعت مسیر داخل رودخونه رو اومدیم به سمت بالا. واسه رسیدن به این آبشار زیبا 3 تا مسیر داریم. یکی از روستای بلیرونه که 8 ساعت پیاده روی داره از داخل خود آب. مسیر دیگهش 5 ساعتی که از سمت نارنجستانه و مسیر کوتاه‌ترش از سمت چلاو و روستای گنگرشکلاه. بعد از 8 ساعت پیمایش یه آبتنی واقعا میچسبه. ولی از بس سرده میله. این بچه ها به هر نهری که شده میخوام برن اون حوضچه بالایی. پیمان